3 سال پیش من در شعبه احیا بودم در حالت مرگ کلینیکی و این آواز خیلی آواز زیبا به من آمد و گفت من میخواهم که تو برگردی و درباره اسلام بیاموزی. من در مرگ کلینیکی یعنی کوما بودم و او مرا بازپس گرداند و به من گفت تا درباره اسلام بیاموزم. میدانید من هیچگاه آیین اسلام نمیدانستم. میدانید مسلمان ها من فکر میکردم که آنها گروه از تروریستانند. من با یوسف گفتنی شخص شناس شدم. او به خانه من آمد و من کلمه شهادت را گفتم و مسلمان شدم. در آن لحظه آنچنان احساس عجایبی به من آمد. آن به مانند گویا از وزبینی دنیا رها شدم و من هیچگاه خود را چنین خوشحال احساس نکرده بودم. بعد آنه که برای مسلمان شدن کلمه را عرضه کردم و برای مسلمانی خوب شدن، دیگر من گوشت خوک را ترک کردم. من دیگر عرق نمی نوشم. من در آرامی هستم. همه اهل عائله من نصرانی هستند و من آیین دین با آنها گپ نمیزنم چون که من آنها را برگردانده نمیتوانم. اما من به الله دعا میکنم به آنها کمک کند. آنها به من گفتند که من دیوانه شدم و آنها به من گفتند که چگونه تو میتوانی مسلمان شوی. آنها فکر میکردند که مسلمان ها تروریستند. میدانید من این را از عائله خودم شنیدم. آنها عیسی مسیح را خدای یگانه گفته اعتقاد میکنند. میدانید ولی من عیسی مسیح را همچون یکی از پیامبران بهترین گفته اعتقاد میکنم. اما خدا یکتا و یگانه این الله می باشد. اسلام یگانه راه می باشد برای هدایت. برادران و خواهران، من حالا زنده ام، اما وقتی که برای به جنتش وارد کردن الله مرا فریاد میکند، آنگاه من با آسودگی میمیرم، چون که من میدانم که من مسلمانم. میدانید آدمان از بالای من مسخره میکنند، به من فرقی ندارد، برای آن که من آنچه در دلم هست میدانم و آن اسلام است. این است قصه من برادران و خواهران.